еще команда приехала. Приятно, случайно достаточно познакомиться. Очень хорошо. Сейчас поедем сначала к женщинам, там все раздадим, поздравим. И потом уже перейдем сюда, будем дальше здесь продавать. Человек, мы только впервые познакомились. Вот его люди говорят, это все благодаря ему. Как вас зовут? Касим. Касим. Очень приятно, Касим. Спасибо. Тоже хорошие люди. Вот Касим, благодаря ему, благодаря людям, которые помогают, это все оказалось здесь, тоже на праздник. Финики, вода, также плов, все. Вот приятно, случайно достаточно познакомиться, тоже с хорошими людьми, которые тоже стараются. Вам спасибо. Спасибо, что не смотрите, не стоите в сторону и помогаете, честно, для всех разных. Вот здесь, например, 150, мы 150 даем. 1000 человек сейчас всего находится. Да, стараемся, чтобы 2 машины вот теперь. Спасибо вам огромное. Спасибо. Мы тоже вам смотрим. Спасибо. И пахнет как вкусно. امروز آش اصفهان در 12 ویخد راستم خیلی میرفته آش اصفهان میشده کرایم آشی چش میگن سلام علیکم اصفهانش در جو باشه بریم انشالله بار میکنیم انشالله برای بچه ها در این عرفه عید انشاءالله میریم میسپاریم میتیم خداوند مقصد ما در آزادیم و در محکمه خداوند صبر شدی و بازی آزاد شون کنه دعا باشه دلش تماشا کنیم سلام کجا خوب هستی که اینجا نده سلامتی خوبه خوش داری ماشین بارکر رسیدیم انشاءالله بود دالشتم دوستان عزیز اولبا میگه که هر دفعه شما آش ایدیو میگیریم ما یک پارچه را سیامکه میگیریم تماشا کنید تا آخر برادرانی که خیر میکنن کافه کنی بودم کامera است گردونم ای 12 ویخت که برماده راست مقصد کافه و بسیار خیر کردن الحمدلله اما که ما با رکلام هم نیاز ندارم ما خواستیم یک کافه شخصی دستگیری کنیم برای یک شخص یک کلینت ای دو کلینت میگالته از ما به همین برادرام کمک میشه انشالله ای 12 ویخت درماده اسکلاتر برماده دستی راست کافه کنی بودم میشه که به تمام خوراکای با مزه داره تمام نمود خوراک‌ها نه تنها یا آش اما ما آش گرفتیم برای برادرای زندانی باز میریم میبینیم ان شاء الله یعنی شرایطشون خوب برای یکنی تازه نه خواهرام خدمت میکنن کاسهشون در اینجا تمام نمود خدمت رسون است ان شاء الله ششلیکو ان شاء الله ما میریم هم صحبت میشیم با برادر سلام علیکم اکا خوب هستید تنجه یکم اکو یکمش که رحمت برای خدمت برای خیری کردگیتون برای برادرای زندانی یاد است خان کنی اکا جان خدمت مردم دا هر روز باش میکنیم یک سوال من تیم اکا جان برای تمام نمودی کلیت سه آدم یعنی 100 توی دوران سه دوران شما زکات گرفته میتونید 1,500 نفر توی معرکه و مثلا چوربینی و همه جا باش میکنیم من میتونم رقم شما را در روی اینجا مونم برای زکات نویسم برای چی کنید نونید بابا جان اینجا از نمره مونا زنگ بزنید یعنی که برای زنگ زدن مثلا برای یک تویی که میکنن برای میگه 500 نفر مثلا گپ اما یا روز پیش دو روز پیش زنگ میزنن یک روز پیش زکات کنن تمام زنگ زدن بگاه اونجا ما اوش کنیم بله من اکاوز دام اینجا بگم در اکران که کدمی که کدمی زکات میگیره بگه که زکات برای 500 نفر خواهش میکنم من شما را خواهش میکنم که اول زلاگ بگیره که آدمی زود هر خیلی ده بعد زکات کنی 500 نفر پگای تلفن دیگه نه برداره خیریش ما هست که شما زنگ زنید خب فایل کنه همش با همین انشاءالله عزیز برادران خدمت کردن الحمدلله در برادرای زندانی خصوصا محکمه که در طرف سخرمان چقدر برادران پس اکرام ما همش نشون دادن میتونیم انشاءالله پاور خوب رقم رو در روی اکرام میمونم نام چیه کجا نام من محمد جان نام اینا محب الله نام اینا عبدالرحیم انشاءالله من رقم شما رو میمونم زکات میکنیم رحمت برای
این برادرها و خصوصا برای برادر حاجی قاسم که چقدر خدمت می‌دیم ان شاء الله سلامت در تاج کار شما کجا خوب عزیز اکی توقی ما وقت کجلای تماشا کنیم ما полностью سیاما اویست O'zbekiston از این تپیدسی برای بچه‌های زندانی به حاضر این یک ماشین حاجی قاسمی همه وقت حق فسیده بیچاره چی میگن گروبو همه وقت در ماشین تیارن حاجی قاسمی این полностью اوه تپیدگی کوکاکولا و سیامای دوشه است مقصد ایش آش پاش تپیدگی پول همه خدمت رسونی در شما دوستان عزیز تپ زدن گیره نگاه نکن یه جای ما اکنم کارم یه این ماشینش برادر عزیز با کی می؟ ماشین گیره دایی تپش یا نبات نه؟ نبات فینی که خورما نه یا هم تو خیر آمده یا؟ هم تو خیر داده ایشه برای خارجی کامل یا پاکیتی میشیم هر یک کاملش یاته یا؟ هر یک کاملش یا دونه میشه یا فینی؟ یا پاکیت خارجی کامل یا پاکیتی تیمگه همش میده انشالله بهترین میشه انشالله رحمت کنه پدر و مادر تو شونی ملکان تو یک تا دو تا خارجی کامل بله چند ماشین دو ماشین میشن خب دوستان عزیز ما بور کرده استیم پمپ سیگده خدمت کرده سکه قاسم برادرای خیرکن شخصانی که در کوچیتی در چسلای اینمی 26 که دوشنبه هست خصوصا برادرای اسپرا اما همه تاجیک اما برادرایی که در طرف اسپرا بودن برادرای کنی بودم خیر کردن خدمت کردن مقصد بس کیت کم اون دادن بر محصولات رحمت و پدر و مادرشو برادرایی که خاک نامشون نگیریم ای طرف ترکیه خدمت کردن خیر کردن و رحمت خدا از او رحمت برای شما که در عرفه عید قربان به طرف نایستاده برادرایی که داخلی زندانن محکمن با سبب های گوناگون خصوصا با برای به دکومنتی که خداوند همه ما را چی میگن صبر تیا خیر کرده در امی فکر زندانی را کرده رحمت برای همه خدمتتون السلام علیکم و رحمت الله ان شاء الله با هم صحبت میشه برادر عزیز سخر آمدیم نه وای نیجا میگردیم این همجا میگردیم دستی چپ او کی سپر ارزش تو میکنه؟ ولی به عقب ده عقب ده آمده است میسی معنیش؟ آمدم باید نشه در آمدگی باید سپر ارزش میکنم یه چورا اینجا جای زندانیا جای برادران محکمه من همونجا میدونم بنده پریما چطوری خواهم بسیار دادا که اون بلوگ نیسته اون زنکی که خطی گودکش خوابی دادنش نمیجد من نمی سود نمیجد همجا زدیم گوش کردم بچه های توجیک همجا کار میکنن در اینجا خچون دوستان عزیز رسیدیم در 4م کورپوس
самбуса, ов, набот, хурмо, ош, ҳама чиз ҳаст. اینجا 150 کسا نه؟ ها که اینجا 150 نفره. اینجا 150 شده جمعی. نه نه نیست که کاغذ دیو جز نه. شون عزیز الان تقسیم کنه شدیم سیم بوکس چهارم بوکس یعنی که الحمدلله و شورا و همه چیز گازلو قطار انشالله تقسیم کردیم. رحمت برای خدمتتون برای دستگیریتون. خداوند صبر توتیا. هر یک چیز ما هم جمع کنیم به خاطر خدای. یعنی که دکومنت کنیم برادر. اینم جواز ما پرسیم 99% جنیو که در همه جا شدگی هم دکومنت برای بچه ها نعمت بگه برای که شورا جان تمام خدمت دارن. این ماشین کاغذ بزه بره. یا بار پرس یک قسم ها برادر عزیز که دادرین همیجا چی میگن تقسیم کردیم الحمدلله اینجور ما بابتیم شو همین هر یک که میکنیم اینجا کامera روسخه نمیمونه سیم کرد کرانتینه هر چی میکنیم برای خاطر خدا برای خاطر ما این عید قربان و همه بچه‌هایی که در محکمان صبر جمیل یعنی دستی ما یا که دستی شخصی که خیر کن به همه نمیرسن میشینن بچه‌ها را میمونن به همه نمیرسن چقدر که میرسن الحمدلله خیر کرده است یعنی شکر پروردگار و درست فهمی رحمت برادر عزیز این خیر از جانب خدا یکمش بعد از یک قسم برادرای ترکیه که الحمدلله سودای خوب دارن ابتوی میزنن با بازارهای لوبلینا را از بیا بود و حسابی بچه های حقیق حاج قاسم یعنی که اسپرا و خونی بودام همین اکرم اکرم جان سلام علیکم پروردگار برادری که خیر کرده فرزند شفای کامل بیتیه خداوند خیرتون با دیارجا قبول کنه برادر چی بتونی؟ هیچ اکرم همه بچه ها خرسان شدن ماشاءالله قریب 1000 نفر واتساپ بودن همه‌شون دعا کنن همه‌شون خرسان شدن صف شما به آدمای خداوند زیاد کنه دلای آمین آمین الحمدلله این نگاه کنید تقسیم کردیم گازلای نمایده مایده ان شاء الله میریم دعاگو باشه برادرای مهربان спасибо مایده که با قدم ایرو دوستان از ما همجا باز بودم اگر ما پاس نمیزنیم یکم کسا 99% بچه‌ها همجا همه ایسو بی دکومنتی کنن ایسوی رجیستر فارسی شخصی که رجیستر فارسی میکنه از خدا بترسه بفهمه یک آدم را که راستیشون گم نکنه این خوب نیست این هم خیلی ببینه که چقدر بچه‌ها ایسو این رجیستر داشتن کدمی همی یوریدیس که واپروسو کار میکنه همی را چیکار کنه حرکت کنه که بفهمونه که این هم خیلی پستی بلندی داره خداوند همه ما رو برای راست هدایت کنه دوستان عزیز مایده بچه ها اوای راستی کامیرا بگی یا به چیز ندادیم نه واقعا قسم هر دفعه میدوشو دفعه نمیدونم بعد 2 ساعت میبیم که گاید پروپسکو میکنیم گاید آمده تلفن دیگه بعد ابرو گفتمونید همی اخرانه ایشا چه بچه‌ها هم همینجا خبیدگی و موندگی و همه آمده جبه باز همه آمده گیده خدا سوش نه بگیرم اکا جان نه برداشت نه باشته نه؟ نه برداشته دوستان عزیز ما برمدیم
این تقریبا درویه دیدی؟ تقریبا تراژه کردن. ما برمادیم الحمدلله چقدر ایتونستیم با خاطر خدا خیری که برادر کردم اومدیم امت مردم را رسوندیم. سلامت باشی رحمت برای خدمتتون. اکی قاسم جانم رحمت خدا بچهای برادر که هم تاجیک هستیم اما بچهای اسفره و کنی بودم اصلا خدمت کردن. های سرخ و پیش خداوند نگهدار. بچه‌ها هم نسبت دندان میون بسیار سوال نتیه همین دندون دختر امکانیت داره راست همینجا چیه سوغون پر کنه بعد شروع پوش میزنن صبر کنید که به دندون گردیم پیریا باید بریم بچه‌های صخره بیا بریم جای پتنگیری اینا برادران مایده ما رفتیم خدا نگهدار کنه. السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. بیا در خدمت شماییم. تنی خاک توش کم ما همشون بگویم که دکومنت اساس کنم. بله. سام گلام که همیشه جواب میده از اون نکشم. بله. خیلی دیدی خدا حالا دیدی. اولشون وزمینه. یعنی که وزمینی ای پدر مادر دور، ای تلفن دور. مقصد وای بریم داموز مقصد در جایی که در آزادی با اون خاطر صبر به همت برای کار بچه‌ها کم خدمت کرد. سلامت باشید. سلام علیکم. خوب برادرها اکی ویدیو اونم دهخانی هم بیان زاتو رزولت دارم بمب بچه سنگواری. السلام علیکم و رحمت الله. ای دو تونیا برگم ورا. سلام علیکم دوستان عزیز خداوند نگهبان باشه. برادران مهربان خواهش میکنم بعد خط گوش کنید. برادرانی که در مسکو است که اوبلاست یا در تاجیکستان قرار داره همون برادر التماس گوش کنید کار در کار تو باشه. السلام علیکم دوستان عزیز خداوند نگهبان هر یک قدم شما باشه. اولش پروردگار و شما هستید که چقدر ثواب میشه مردم نیازمند کمک میکنیم. برادران مهربان بچه‌ای که ای تاجیکستان مسکو پاد مسکو در قدم کار در کاره اصلا نه کمتر اگر در کمیته ساز باشه خوبتره. بابای لنگری همتون میشناسید که همه وقت درباره مردم نیازمند کم بغل محتاج الحمدلله راسته شب روز همین برادر ما الحمدلله مقصد چی کردیم رکلام کردیم مسئله کارگر در کار کارگر لازم. برادرها خواهش میکنم شخصونت که مقصد برای زبور میگه برای یگون پرابلم دیگه تو زنگ نزنی. همین ویدیو چیسته برای همین کی آدمایی که کار میکنن. ای تاجیکستان هم برادران یک مسئله ای تاجیکستان بیا پلی بلیط میتیان یعنی که خورد خوراک جای خو همه شرایطش خوب میکنه برادرها برای پروستو کار کنی. همین ویدیو کوتاه کنه 1 مینوت میشه 2 مینوت پروستو کانال بابا لنگری خودش زبلاکی رو چیدگی جالبش زدگیان با اون خاطر ما کرده است با اون خاطر ایتا برادر مهربان با خاطر شما کردم هر چی کرده است با خاطر خدا و شما کرده استیم برای کار کنی. برادر میگه کار اینا کار اینا برای که مقصد بابا لنگری بگوش خیلی میویم اینا در ته ویدیو ما سلکه کانال نوشم میمونم بدون دامای پادپیسات کنی دستگیریش کنی. خواهش میکنم برای کار کنی برادر عزیز. اما اونجا 70 80 گفته استیم تو اخرش تا 100,000 هم تا 90,000 هم کار میکنه. کار ابیام کار شوخی نداره یعنی کار است اما سومی خوب داره جای خوب داره خورد و خوراک مقصد همه شرایط خوبن. با اسلوبیاش ختم ببینه قطعش زنگ بزنه التماس کدام تکی اگر که در تلفن جواب نگفت اس ام اس بنویسه برای که بعضی میگه که برادرام ما چی میکنیم زنگش میزنیم نمیبرداره بابا لنگری برای که بیکار زنگ میزنه یک چی میپرسه خا باید فکر کنم التماس آدمایی که کار داره شگر برادرایی که مقصد محتاج به کار نیسته التماس غم نتیدن مردک همون آدمای ضروری برداره. شخصی که ای تاجیکستان میخوای کار بیایی این برادر خطی صحبت کنه بخیزه بیایی ان شاء الله 15 روز اول نیمی پلی بلیط میته 15 روز اخیر بعد استادکش پاتنت میکنه همه شرایطو تو سوز میکنه ان شاء الله بریک پروستو کار کنه. رحمت برای دقتتون بخشش که وقت خدمت چی میگن گرفتم یک بار میگم که آمد عید قربان با شما مبارکباد میگم التماس اداره ساز بگذارونه وقتی که عید میره پراسپیک میره یا گجای میره التماس سری خام با برای ما عید گردک دوم برای مخوم لخم زیادی نکنید تلپگردی نکنید باید همون قانون خدمت رعایت کنیم حقوق خدمت بفهمیم حرکت کنیم که نه زلال بخون برسونیم ما به جامعه نه به ملت تاجیک. السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. انا تغري قفتهم اي بخفش برات بحر جسد اني ترقفان اما وقت فيديو كارين اتمخ انا تبقى اي ترى دولته تمام وقت استايش هو يجي خريج صف ميجي شو ميجي ساوز ميجي یا چه نه درنوش شويه كمان خب چه دقیقه توی سلام علیکم دوستان عزیز خیلی پاری محمد و عدد 20 قرآن امروز یک شنبه الحمدلله این برادرها که جمع کردن
کجا خوش آمدید. این از دو تا بیو باکی تا بیو این یک تا انشالله کرام بایی برادر یعنی هجومه 2000 خودش برادر اومدن روچکا کردن هجومه کردن مساج کردن خوش آمدید توی جون یکم پاسی بلندی کتا بودیم بخشیش خداوند هیچ نمیشن توی جون یه توی ما هجومه نکرد یه بسوری کسی هجومه نکرد کسی هجومه نکرده بوی ترش میکنه این بچه اینجا خوش آمدید. خب اگر برداری اجازه باشه خالی محمد در یوتیوب پاکت اجازه نباشه نپاکت تمام. خب دعا کنید توی جون خیلی تانیسیت دیدی بگم خدا اخشی بسانیت بکنم همین دکان دویمو چی باشه چی میدش باشه کنه تانیسیت دیدی بگم خشوی اخ خوش آمدید کجا خب سلامت باشه کجا خداوند حفظ کنه اگه پاس دادن خوش آمدید خوش آمدید. خب دوستان عزیز همی کرونا را حاجی خالی محمد تقسیم کرد با خودمون ما گفتیم همه را چیکار کنیم الان تقسیم کرده شدیم همین هجوم کنیم کرونا شده است ان شاء الله این کارا ما دوام میکنیم بعضی پیش ان شاء الله با سورپرایزان انتظار باشید. شما در کجا شما شروعی در یوتیوب بجوک پاوزا بجوک تمام. السلام علیکم دوستان عزیز خداوند نگهبان تو باشه برادران مهربان خداوند از همه شما راضی باشه. حاجیایی که حج فرضی میره یا رفته التماس خواهش میکنم از هر یک قدم شما که در حق ما دعاگو باشه که الحمدلله بنده بیگناه نیست اما همه وقت پر گناه هم خطاییم. خداوند خطای همه ما را بخشه. دوستان مهربان قرار داریم در متروی پراسپکت میر. دوستان مهربان کدومی که حج عمره رفته استبده یا که رفته از حساب همه کارخانه ما بعد این همه عید قربان یعنی بعد فرضی انشالله ماه اوگوست وعده داده بودیم یک نفر انشالله از حساب کارخانه ما میره. هر یک کسی کرایه میکنیم کتاب در اینجا هم تبگیم کجا میفتیسیم اونم خیام یعنی هر نفری که میامد در همین کارخانه برکت حجامه در همین پراسپکت میر شب کنه سروکسیم سترین یک اگر که حجامه میکرد ما در همینجا نوش می نیستیم. در این چی میدرمد؟ فیتا باچکا دوش مساج حجامه همش هم میکردیم نامش هم می نیستیم. دوستان مهربان ها ماه ایون یا ایول اوگوست میشه توری ماه اوگوست ما یکمی مای ایول حرکت میکنیم اعلان کنیم که یعنی زمزم عمره انشاءالله سر میکنه با آدمگیری برای حج عمره حج فرضی ما نمیبریم حج عمره آدمگیری سر که میکنه به همون خاطر دوستان مهربان در همون یکم رسی اوگوستی حرکت میکنیم انشاءالله که همین بگیم به طرز خوراکشی بازی ما بگذرونیم یک نفر با از حسابی همین کارخانه حجامه پراسپکت میر انشاءالله روی کنیم. به همون خاطر دوستان بیای حجامه خیلی برادر رو بدم برفتن حاضر یکی اجازه ندادن که سیانکش کنیم که من اومدم فیتا باچکا بعد فیتا باچکا دوش مساج همه خدمت رسانی همش حساب شما 2000 میسپاریم با نام نویس میکنیم یعنی از سری همون 2000 هجومای اصلا با جان 88 هم چه هجومایی که ما داریم 2000 روبل ما واسه زیاد نکنیم از سری همون 2000 ما 500 روبل چه بیرا میکنیم جمع میشه پول یا حج عمره میشه یعنی هم تحفه و همون کلینتوی هجومه را انشالله رو میکنیم. با خاطر وقت هست حرکت کنه بیایه نام نویس کنه. کی میدونه که همون شخصی که ما روی کردیم الله شاید پروا نداشت میگفت که مقصد میغلطم نمیغلطم خداوند در نصیبش بود رفت خونه خدا را دید اومد. با اون خاطر بیایه که در این پراسپکت میر تمام نمود داروها چی میگن قرآن ها این با تحفه همه چیز هست. خلاصه رقم 937 733 93 93 پیلوسی با همین جای ما همین یکی در اینجا با جای شخص که خدا بیمار نباشه بیمار باشه جین خواب زدگی چشم زدگی و عجینه پجینه داشته باشه ملا هسته من رقمای بولانگیش 93 93 برای حجامه نوشتم رقمای پایانگیش برای چی دعاخونی ملای جین خون داریم که باید در اکران نمیبره خیلی گپ زنه ملای مقصد خوبه کاری خوبه الحمدلله هر شهران درجه برده سعودیانش ای تاجیکستان نکته روز 16 سیانکه امروز 15 مایه این 15 هم کرده است ممکن پگا پارتون ویدیو را با اون خاطر میتونی با پراسپکت میرم بیای یعنی در خدمت شما هستیم حرکت کنی که برادرو دیر نکنه یا که بشه امروز من این ویدیو را میپرتم. خداوند همه ما را برای راست هدایت کنه حرکت کنی بچه‌ها بیای نام نویس کنی حجامه کنی حجامه خودم میدونید سنت پیغمبر محمد صلی الله علیه و آله. السلام علیکم و رحمت الله. خداوند همه تا برای راست هدایت کنه ما را همچنین چی میگن هم وقت سربلند باشین. خدا نگهدار.